کریستوفر کلمبوس که اولین بار پاشو گذاشته بوده تو این جزیره گفته بوده که اینجا زیباترین نقطه‌ایه که یه آدم به چشم میتونه ببینه و حتی 100 سال پیش توریستای آمریکایی بیش از هر کشور دیگه‌ای به کوبا سفر می‌کردن. به خاطر همین هم بوده که آمریکا خیلی دوست داشته که اینجا رو تحت کنترل و رفاقت خودش نگه داره. اینطور نمیمونه و الان شرایط کوبا خیلی فرق داره. اینجا کشور کوباست، کشوری که طولانی ترین تحریم دنیا بهش خورده و از طرف آمریکا هم بوده این تحریم و وقتی که وارد این کشور میشی انگار که سفر کردی به 60 سال گذشته. تمام این ماشینایی که میبینین ماشینای آمریکایی 60 70 80 سال به قبل. به خاطر همینه که میگن میای کوبا مثل اینه که تاریخ یخ زده باشه و تو میتونی به اون زمان تاریخ سفر کنی. این نقشه خوشگل کوباه که کل ضلع شمالی دریای کارائیب رو تشکیل میده. زیرش میشه دریای کارائیب که این ورش مکزیک، نمیدونم اون طرفش پورتوریکو و یه عالمه جزایر کوچولو موچولوه و زیرش میشه کلمبیا. این کشور 14 تا استان داره. ما الان هاوانا رو دیدیم، از اینجا رد شدیم اومدیم این غربی ترین استان رو دیدیم که مزرعه ها بود و امروز از هاوانا راه افتادیم به این سمت. الان رسیدیم به سینفوگوس که همین شهر است که الان داریم توش قدم میزنیم و بعدش میریم اینجا ترینیداد توی این ایالته و در نهایت آخر سفر میایم این یکی ایالت سمت وارادرو رو هم میبینیم و برمیگردیم از اینجا برمیگردیم آمریکا. حالا اومدیم یکی از غیر کوبایی ترین مناطق کوبا رو با هم ببینیم. یکی از توریستی ترین نقاط این کشوره که بریم ببینیم زندگی اینجا چه شکلیه. رسیدیم به وارادرو. اینجا یه دونه شبه جزیره است که یه زمانی آمریکا اومد اینجا رو ساخت. هتل‌های آنچنانی ساخت تو کل این شبه جزیره و یکی از باعث بانیای اصلی پیشرفت کوبا توی دهه‌های اول قرن 20 میلادی شد که بعدش حکومت کمونیستی کوبا اومد تمام این هتل‌ها رو از زیر دست سرمایه‌گذارهای آمریکا کشید بیرون و تبدیلش کرد به هتل‌های ملی. حالا ما اومدیم که این جنبه از کوبا رو هم به شما نشون بدیم که ببینین شهر وارادرو و شبه جزیره وارادرو که میگن غیر کوبایی ترین قسمت کوباست چه خبره. کشور خیلی بزرگیه، اصلا مثل جزایر دیگه کارائیب نیست که جزیره‌های کوچولویی باشن. این یک کشوره که تقریبا اندازه یونان و انگلیسه. کلی سوال هست راجع به این کشور، کلی تضاد هست. یکی از خاص‌ترین سفرهایی که ما تا حالا رفتیم به خاطر اینکه چجوریه که این کشور که یه زمانی رفیق فاب آمریکا بوده، نزدیکترین شریک آمریکا بوده تو کل قاره آمریکا، یکی از پیشرفته ترین کشورهای کل دنیا بوده و یکی از بزرگترین اقتصادهای آمریکای لاتین رو داشته، چجوریه که با وجود اینکه اکثر مردم این کشور دارن حقوقای دولتی زیر ماهی 20 دلار میگیرن، در حالی که یه وعده غذا میتونه چندین دلار خرج داشته باشه و در حالی که یکی از فقیرترین کشورهاست، مردم رو نیاوردن به دزدی‌ها و خلافکاری‌های گسترده و همچنان یکی از امن‌ترین کشورهاست برای سفر کردن. توی این ویدیو جواب تمام این سوالا رو قراره با هم دیگه یاد بگیریم و تا آخرش با ما باشید. من نیکا، من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. این سفر یکی از آموزنده ترین سفرامونه. امیدوارم برای شما هم آموزنده و جذاب باشه. بزن به بالاخره رسیدیم به کشور زیبای کوبا. خیلی قراره اینجا هیجان دارم. البته قراره یکم هم ناراحت بشیم به خاطر وضع فعلی مردم، ولی در کل شنیدم یکی از زیباترین کشورهای دنیاست. بزن بریم. رسیدیم به هاوانای قدیم. صدا این کامیون هم در اومد. خیابون خوشگل و رنگارنگه. اینجا جاییه که ایربی‌ان‌بی که گرفتیم توشه اقامتمون. اینم از اتاق ما تو ایربی‌ان‌بی. چقدر پله داره یا خدا. چند تا پله باید بری. Bienvenidos a la casa. اینجا به همه این اقامتگاه هایی که از تو ایربی‌ان‌بی میگیرن میگن کاسا، خونه های شخصیه که تبدیل شده به اقامتگاه هایی که توش میمونن و خیلی مرسومه موندن توی این کاسه ها. آره این چقدر قشنگه. آره کلا کاسا تو زبان اسپانیایی یعنی خونه، ولی توی کوبا به طور خاص به معنی جاهای این اقامتگاه ها هم استفاده میشه. این هم محل فضای عمومیشه، چون اتاقای دیگه هم داره، بالکن داره
بریم ببینیم تو بالکنش چه خبره. چقدر نازه. ای خدا. خیلی نمکه. حالا جالبه آمریکایی‌ها کلاً کسایی که آمریکا زندگی میکنن اگه بخوان سفر کنن به کوبا فقط اجازه دارن توی همین مدل اقامتگاه‌ها بمونن، توی ریزورت ها، اون هتل‌های 5 ستاره بغل آب و اینا اجازه ندارن بمونن، چون اکثر اون هتل‌های بزرگ تحت کنترل دولت کوباه و هر چیزی که بخواد پولش مستقیم به دولت کوبا برسه آمریکایی‌ها نمیتونن استفاده کنن. البته ما که در هر صورت ترجیح میدیم توی این جور جاها بمونیم وقتی سفر میکنیم، خیلی حس و حال محلی تر داره و داریم کمک میکنیم در واقع به محلی‌ها دیگه. آره. کسب و کارشون. اینجا هم اتاق خود کسیه که ازش ایربی‌ان‌بی رو گرفتیم، اتاق شخصیشه، گفت هر کاری که دارین در بزنیم و میاد سراغمون. اینجا هم اتاق خودمونه که حالا داداش حسین هم قراره بیاد و به همون اینجا ملحق بشه. آینش خیلی افتضاحه که من فکر کنم نصفه میتونیم اینور اونور خودمون ببینیم. مشکل ببین تمیزه ها داخلش. آره خراب شده. دستشویی حمامش رو انتظار نداشتم که صابون بزنم، برای همین صابون آورده بودم، ولی خوب شد شامپو هم آوردم چون که توی حمامش اصلا شامپو نداره. بقالی رو ببین چه بقالی جالبی دارن. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. ما خفت شدیم توسط یکی از این دوچرخه سواران که گفتش میخوام ببرمتون و جاهای مختلف رو نشونمون بده. الان داره خودش هم تبلیغ میکنه براتون و ما گفتیم ما گرسنه‌مونه. گفت خب بریم اول براتون غذا بدیم. اوکی. نگاه کنید این موزیشین عزیز اومد عینکشو داد به حسین. شبیه چی شدی؟ شبیه بوف کور شده. این آقای خیلی باحاله. گفت از کجا؟ این گفتیم از ایران. بعد شروع کرد گفت دانشگاه شیراز خیلی خوبه و سعدی خیلی خوبه و پرسپولیس. گفتی خودت هم شیرازی؟ بعد بهش بگی. آره خیلی بامزه بود. گفت بابا بزرگم سوریایی بوده واسه همین راجع به ایران میدونست و منم چیزایی ازش یاد گرفتم. اینجا خیلی توریستیه. نگاه کنید. خیلی توریستیه ولی پالادرا یعنی بیزینس شخصی یه آدمه یا یه گروه از آدمه، ربطی به دولت نداره. اینا که اینجوری بهشون میگن پالادرا، یعنی یکی از همون است. موهیتو پرامی. نگاه کنین نوشیدنیاش هم تازه گرون بود. مثلا بعد غذا $4 باشه، اینا نوشیدنیاش هم از $5 شروع میشه. اینم از اولین لابسترمون. قراره اینجا تورنمنت لابستر داشته باشیم و خودمون رو خفه کنیم. این البته لابسترش گرونه $20 ولی بازم خیلی قیمتش نسبت به آمریکا عالیه. آمریکا بگو قیمت چقدره برای لابستر؟ دیگه حداقل تو خود لس آنجلس همچین چیزی حداقل $60-70 هست و به بالا. آره دیگه به بالا. جای دیگه آمریکا هم دیگه مینیمم $40 اینا یه جای خیلی ارزون آمریکا. خب این دوستمون دیگه اومد کنار خودمون نشست که برای ما فقط بزنه. Si el amor hace sentir hondos dolores y condena a vivir entre miseria, yo te diera mi bien por tus amores, hasta la sangre que hierve en mis arterias, hasta la sangre que hierve en mis arterias. Que hacía al hombre arrastrar largas cadenas.
مثلا این میوه ها رو میخری از طبقه بالای خونه بعد طرف میذاری توی کیسه میکشی بالا. خیلی زندگی تنبل طور. امروز شد روز مو. هم حسین ماهاشو درست کرد هم من اومدم اکستنشن گرفتم. موهای طبیعی پیدا کردم. $140 $20 هم میدم که برام بذاره و این اولین باره که تو زندگیم دارم اکستنشن موی باز میذارم. خیلی حس باحالیه. اومدیم اینجا توی بیزینس کاملا محلی. همه اینا یه خانواده ان، همینجوری میان میرن میرقصن. خیلی باحاله، واقعا تجربه قشنگی بود. وارد زندگی این کوبایی‌ها شدیم. Sí, somos de Irán. ایران. اینم از موهای من. خیلی راضیم. خیلی کارش خوبه. چقدر خوبه طبیعی در من. آره خیلی رنگش میخوره به موها. ایوه مبارکه. آبی باید نقد کرد. ما که درست کردم اومدیم که شام بخوریم توی رستورانی که بهمون پیشنهاد دادن و واقعا هم رستوران خوبیه با احسان. به سلامتی داداش عزیز من، همسفر این سفرمونه. خوش اومدید. خیلی خوشحالم که اینجا همیشه شما. احسانم از کانادا پا شده اومده، ما هم از آمریکا و قراره کلی بگردیم این کوبای زیبا رو. ببین چه غذایی گرفتم این دفعه من. لابستر با پنیر کسو و این فقط شدش $9. الان بعد از 10 دقیقه شمردن پولی که باید به این رستوران بدیم آماده کردیم. این چقدر پوله؟ باید از کنار نشونش بدی. نگاه پول اینا 12800 پسوس شد پول غذامون که کلن میشه $40 با کلی لابستر و نوشیدنی و اینا که خوردیم شد $40 ولی $40 میشه انقدر پول خودشون. حالا قراره با هم دیگه صحبت کنیم راجع به این که چجوریه که اینا واحد پولشون انقدر کوچولوه، انقدر حقوقا پایینه ولی چرخه اقتصادی داره به یه طرز خیلی عجیب و مریضی میچرخه ولی پولی که دست مردمه این شکلیه. He took me back to East Atlanta, na na na. گشت و گذار اصلیمون رو توی مرکز شهر قدیم هاوانا یا هاوانا ویخا شروع کردیم و میخوایم بریم یکی از تجربه‌های اصلی اینجا رو تجربه کنیم. آره یه ماشین قراره اجاره بکنیم و بیفتیم توی دور شهر. امروزمون رو با نارگیل شروع میکنیم، هر کدومش هم کمتر از $1 250. چه بهداشتی دمش گرم. خوشمزه است باشن. سلامتی. به ترابارشونه ها این قصه. آره خیلی باحال. مزه است اینجا. Te busco en cada esquina vacía, en cada risa que se llevó el viento. La
revolución de mi corazón. تور ماشینمون رو شروع کردیم توی یه ماشین کلاسیک آمریکایی که یکی از معروفترین ویژگی‌های کشور کوباست. وینتج بهشون میگن، اینایی که خیلی دیگه برق میزنه شده مخصوص گردوندن توریستا. Esperanza de amarte se quema. No hubo despedida ni adiós sincero, solo el eco de un sueño muerto. وارد چاینا تاونش میشیم. میگه تنها چاینا تاون دنیاست که هیچ چینی توش وجود نداره. Que tú callaste renace en cada lamento oscuro. Perdido vivo en tu ausencia. Cadenas de dolor que no se quiebran en tus ojos. He visto mi condena. خیلی حال میده، آرومم میره. Despedida ni adiós sincero. Cadenas de dolor que no se quiebran en tus ojos. He visto mi condena. La esperanza de amarte. اینجا میدون انقلاب هاوانا خیلی نقش مهمی داشته توی انقلاب کوبا. فیدل کاسترو میمده اینجا سخنرانی میکرده، جمعیت آدما اینجا جمع میشده برای گوش دادن به حرفاشو، در واقع تحریکشون میکرده که بیان انقلاب کنن و به خاطر همینم دور تا دورش همینجوری نمادهای انقلابه. یعنی بعد از اینکه انقلاب شده اومدن خیلی ساختارا رو به اینجا اضافه کردن، من جمله این ساختمونا و اون عکس چگوارا که روی اون یکی ساختمونه و اون بیشپ قوسه مارتی هم یکی دیگه از کسایی بوده که نقشش توی این انقلاب که الان مجسمه‌شو بزرگ زدن جلوی اون یادبود انقلابشون. خیلی جالبه این ماشین قدیمی‌های آمریکایی که تو کوبا خیلی رایجه، در ظاهر قشنگ برق میزنه. البته اینایی که انقدر نوع و برق میزنه بیشتر همون برای فعالیت‌های توریستیه، ولی خب عادیاش هم دیدین دیگه، یعنی خیلی ظاهرش خوب نگه داشتن ولی داخلش رو نگاه کنی می‌بینی که چقدر واقعا قدیمیه. مثلا اینجا رو نگاه کن، این مثلا واقعیت ماشینه، ولی ببین چقدر اینا نبوغ پیدا کردن برای نگه داشتن و بازسازی این ماشینا که تونستن ماشینای اون موقع رو الان انقدر خوب نگه دارن. کلاً بعد از این انقلابشون یه مدت خب دولت کنترل همه چی رو به دست میگیره و الان یه ذره مثلا آزادتر شده و آدما میتونن صاحب مثلا خونه و ماشین و اینا باشن. اون موقع یه مدت میاد کنترل همه چی رو به دست میگیره. ماشین جدیدی که اگرم قرار بوده وارد بشه خود دولت باید وارد میکرده. به خاطر همین ماشینای شخصی که میمونه همش مال قبل از انقلاب بوده، یعنی نمیاد ماشینا رو از دست آدما بگیره، ولی ماشینای شخصی مال همون زمان اینا هی دیگه برای اینکه بتونن ماشین خودشونو داشته باشن کوبایی‌ها مجبور بودن یاد بگیرن و اخت بشن با اینکه چجوری اون ماشینا رو حفظ کنن. ولی خب تو سالهای اخیرتر چون یه ذره مثلا آزادتر کردن این چیزا رو، خیلی ماشینای اروپایی و اینا میبینی که مالکیت شخصی داره و مثلا ماشینای دولتی هم که تو کل این مدت وارد میشده به هر حال، ولی اصل ماشینای کوبایی همون موقع از آمریکا وارد شده بوده قبل انقلاب. به خاطر همینه که میگن انگار کوبا یخ زده توی 60-70 سال پیش آمریکا. یکی جایی که توقف کردیم اسمش هست بوسک دلا هاوانا، به معنی جنگل هاوانا، برای دیدن این طبیعت جنگلی و استوایی زیبا و خوردن موهیتو توی این فضای قشنگ. به سلامتی اومدیم اینجا یه نوشیدنی بخوریم و از اون منظره زیبا لذت ببریم. میریم که ادامه بدیم. این دفعه من و نیکا اومدیم جلو نشستیم دوتایی، بریم برای ادامه ماجرا. Bajo el sol caribeño te encontré, con tus ojos de mar sin dirección. Bailamos en La Habana sin saber que en tus brazos hallaría la canción y la luna se queda a mirarnos bien. حالا تور ماشینمون تمام شد، اومدیم تو یکی از کوچه های خیلی محلی که کلی افراد دستفروش محلی رو میتونی ببینی. اومدیم اینجا یه قدمی بزنیم و یکم با آدما صحبت کنیم. Perdido vivo entre tus mentiras. ¿Vas a grabar? Mira.
حالا اینجا میتونیم فاز محلی خود کوبایی ها رو ببینیم. ببین خیلی برام جالبه، خودشون میان آبجوهای بزرگ میگیرن تو همین بارا، میشینن میخورن و ببین خیلی شادن. حالا ¿Cómo se llama? Yo soy José. ¿Eres de Habana? Ok. ¿Naciste aquí? Bueno, no. Muchas gracias. چیزی که برام خیلی جالبه اینه که مثلا الان این آبجوه تقریبا مثلا $8-9 قیمتشه. بعد این همه آدم اینجا نشستن، خیلی فاز محلی دارن میخورن و لذت میبرن. یعنی این کاملا تضاد داره با این قضیه‌ای که مثلا کوبایی‌ها دارن ماهی $20 $30 در ماه حقوق میگیرن. قشنگ مغز آدم سوت میکشه وقتی این چیزا رو میبینه و حالا بیشتر راجع بهش صحبت میکنیم. گوجلب گرفتی؟ ازش حمایتش کنه. ¿Cómo se llama? Ineida. Inaira. Ineida María Rodríguez. Ah, mucho gusto. Mucho Gracias. gusto. ¿De qué país son? Okay, good. Sí, gracias. Gracias. ¿De qué país son? ایران. Perdido vivo en tu ausencia, cadenas de dolor que no se quiebran en tus ojos. رفتیم آبجو گرفتیم و احسان میخواد به صورت شاتگان آبجوشو بخوره. به این حرکت میگن شاتگان. از پایین میخوری و مجبوری که تا ته بخوری وگرنه میری زرود. نخورد تا ته. خورد تا ته. چرا بس باز کردی؟ دیگه یه ثانیه شد که چیکار کردی؟ اشمام من هنوز حال خودمو باز نکردم. تو هم میخوای شاتگان بزنی؟ نه بابا من میخوام قشنگ به سیب بزنم. یه عینک آفتابی هم از این آقا خریدیم. $5. $5 آره. عینک آفتابی ریبن تقلبی، امیدواریم که واقعا ضد آفتاب باشه. د پیرو ولی دیگه امیدواریم که واقعا ضد یووی باشه. یکی از عجیب ترین چیزایی که تو کوبا به چشمون اومد و تازه با تجربه تونستیم خودمون اینو بفهمیم و خواستم براتون بازگو کنم. تا الان یکم به این قضیه واحد پولشون و اینا اشاره کردیم و میبینید که مثلا اینجا همه دارن خرج میکنن. مثلا الان ما تو این بازار دیدیم که دقیقاً همون قیمتایی که برای ما هست برای کوبایی‌ها هم همونه. مثلا همون عینک آفتابی که ما الان گرفتیم $5، مثلا یه عینک آفتابی دیگه یه کوبایی اومده بود بگیره مثلا به اون میگفت $8 حالا یه عینک دیگه. یعنی خودشون میان توی اینجور بازارها قشنگ خرج میکنن. این آبجویی که ما گرفتیم مثلا تقریبا $1 برای خود کوبایی هم همین قیمته و این دیگه محلی ترین جاییه که تو میتونی باشی و خرید کنی و خیلی برام جالبه. یعنی واقعا شما فکر میکنین کسی که ماهی $20 فقط حقوق میگیره میتونه بیاد این خرجا رو بکنه؟ حقیقتش اینه که اینجوری نیست. هیچ کس تو این کشور با ماهی $20 به پایینی که دولت داره حقوق میده زندگی نمیکنه. با همین صاحب ایربی‌ان‌بیمون صحبت کردم فهمیدم که قضیه خیلی پیچیده تر از اینه. کلاً اقتصاد این کشور با یه سیستم خیلی متفاوت و عجیبی داره میچرخه. خلاصه‌شو بخوام بگم هر کسی تو هر حرفه‌ای که هست از موقعیتی که داره میتونه استفاده کنه که پول خیلی بیشتری در بیاره نسبت به حقوقی که دولت بهش میده و سرچشمه تمام این پولی که وارد کشور میشه و به چرخه میفته صنعت توریسمه. ولی اینجوری نیست که اون پول فقط بیاد و فقط اون کسایی که تو صنعت توریسم هستن بهره ببرن از این پول اضافه‌ای که داره وارد کشور میشه. در واقع شما بهش اینجوری فکر کنین که مثلا اون کسی که تو صنعت توریسم داره کار میکنه، رستوران داره، ایربی‌ان‌بی داره، مثل همین کسی که صاحب ایربی‌ان‌بی ماست، اینا مثلا درآمد خیلی بالایی دارن به نسبت کسایی که حقوق دولتی میگیرن. اینا به دلار دارن درآمد کسب میکنن. حالا این آدما میرن توی جامعه پول خرج میکنن، چه دکتر باشه، چه مهندس باشه، چه هر حرفه دیگه‌ای باشه، یه راهی پیدا میکنه اضافه تر از حقوقی که دولت داره بهش میده شارژ کنه، مثلا کار طرفو سریعتر راه بندازه، توی بانک مثلا کار طرفو سریعتر راه بندازه، توی بیمارستان اتاق بهتری به طرف بده و این باعث میشه اون کسی که توی اون صنعت خاص هست بیشتر پول در بیاره. ولی فقط اون کسی که تو صنعت توریسم هست توانایی اینو نداره که پول بیشتر رو بده برای اون خدمات. چون که شما در نظر بگیر الان اون دکتره پول اضافه تر رو میگیره که اتاق بهتری بده به طرف یا زودتر کارش رو راه بندازه. حالا اون دکتره وضع مالی به نسبت بهتری داره. همون پزشک وقتی که بره
پیش یه مهندس بخواد خرید کنه، اون مهندسه برای اینکه زودتر کارش رو راه بندازه یا بهتر کارش رو راه بندازه پول بیشتری میگیره. اون حقوقدانه به همچنین. اون داروسازه، مثلا کسی که داره تو داروسازی کار میکنه، قاعدتا دولت داره دارو رو به همه مجانی میده، ولی همیشه اینجا کمبود دارو هست. چرا؟ به خاطر اینکه دارو یه مقدار خیلی محدودیش به صورت مجانی در اختیار مردم قرار میگیره، بقیه‌شو اون داروسازه میذاره کنار و میبره توی بازار سیاه میفروشه. از اون طرف داروسازه به خاطر همون دکتره که داره پول بیشتری میگیره، به همون مهندسه، به همون کسی که تو صنعت توریسمه داره گرونتر میفروشه و از اون طرف داروسازه وضع مالیش به نسبت بهتر میشه و این هی میچرخه توی اقتصاد. یعنی همین جوری این پول توریسم که وارد کشور میشه وارد چرخه اقتصادی میشه و همه دارن خیلی بیشتر از اون درآمد $20 که دولت بهشون میده زندگی میکنن. فلسفه کمونیسم اینه که دولت تمام اقتصاد کشور رو کنترل کنه، ولی الان کشور تو شرایط قرار داره که خیلی فاصله داره با اون کمونیسم مطلق و خود دولت یعنی دوست داره ادعا کنه که ما مثلا دولت سوسیالیستی هستیم، کمونیستی هستیم، داریم تمام گردش اقتصاد رو توی کشور کنترل میکنیم. واقعا اینجوری نیست، ولی متاسفانه به خاطر اینکه این شرایط وجود داره که همه آدما باید تلاش کنن که یه راهی غیر از اون حقوق دولتی پیدا کنن که پول در بیارن، خیلی‌ها که این فرصت براشون پیش نمیاد توی قعر جامعه باقی میمونن و به خاطر همینه که با وجود اینکه خیلی‌ها راهش رو پیدا میکنن و خوب زندگی میکنن، همچنان خیلی‌ها توی فقر خیلی شدیدی قرار دارن و راهی پیدا نمیکنن که اون پولای اضافه رو در بیارن و این شرایط، این خط فقر هر سال بالاتر و بالاتر میره، ولی باز نوسان خیلی زیادی داره. یه سال ممکنه فقر خیلی بیشتر باشه، یه سال دیگه می‌بینی آدمای بیشتری راههای بیشتری پیدا میکنن برای پول درآوردن و باز دوباره زندگی عادی رو برای خودشون ایجاد میکنن. واقعاً اصلا یه سیستمیه که این صاحب ایربی‌ان‌بی بود میگفتش که تا وقتی که توی اون فقر قرار نگیری، تا وقتی که توی اون شرایط قرار نگیری، اصلا نمیتونی درک کنی که آدما چه راههای مبتکرانه‌ای پیدا میکنن برای پول درآوردن و برای بهتر کردن شرایط زندگی خودشون. نمیخوام بگم که وضعیت مردم کوبا خوبه، فقط میخوام بگم که واقعا چقدر آدما میتونن ابتکار داشته باشن، چقدر میتونن تلاش کنن، انگیزه داشته باشن برای ساختن یه زندگی بهتر برای خودشون و من واقعا مردم کوبا رو تحسین میکنم و امیدوارم که شرایطشون بتونه بهتر و بهتر بشه. توی این کشور از هر 1000 نفر 8 نفر پزشکن، یعنی تقریبا 1% جامعه پزشکن و کلا آمار کسایی که تحصیلات بالا دارن خیلی زیاده توی این کشور. بعد این پزشکا دارن مثلا ماهی $20 حقوق میگیرن. چجوری همچین چیزی ممکنه که وقتی طرف میتونه بره توی صنعت توریسم کار کنه ماهی مثلا حداقل $1000 حقوق بگیره؟ به خاطر اینه که اولا که پزشکا شرایط متفاوتی دارن. یکیش همونه که گفتم، مثلا میتونن از موقعیتشون استفاده کنن و خیلی فراتر از اون پولی که دولت بهشون میده پول در بیارن. دوم این که کلا شغلای دولتی اینجا بهشون خونه‌های دولتی تعلق میگیره و مثلا اگه طرف داره ماهی $20 حقوق میگیره، ماهی $2-3 اجاره خونش میشه در ماه. هرچند که این خونه‌های دولتی الان خیلی به محدودیت خورده، یعنی کسایی که میخواین خونه‌های دولتی رو بگیرن اگه از قبل نداشتن تو صفای خیلی زیاد باید بمونن. یعنی اینجوری نیست که بگی که چقدر خوب مثلا دولت داره بهشون خونه مجانی میده. پزشکای کوبایی تو کل دنیا معروفن، میرن تو کشورهای مختلف به صورت مأموریتی کار میکنن، یه بخشی از حقوق خودشون میگیرن که میگن دوربر 20% حقوق خود پزشکه میگیره، بقیهش میرسه به دولت. یعنی با این حال با اون که اکثرش داره به دولت میرسه براشون جذابه. اولا که دیگه مالیات اضافه رو اون پول نمیدن، دوما که دارن چندین برابر اکثر مردم کوبا پول در میارن و این سرمایه براشون سرمایه‌ای میشه که وقتی برگشتن کوبا میتونن بیان اینجا نمیدونم ملک بخرن، کارهای خیلی زیادی باهاش بکنن و خیلی از پزشکا هم میرن تو کشورهای دیگه و همونجا پناهنده میشن میمونن. اینم یه فرصتیه که برن از این کشور کلا دیگه در برن. به خاطر همین پزشکی همچنان با اون که انقدر حقوق پایینی داره حرفه خیلی پرطرفداریه و هر کدوم از حرفه‌های دیگه این کشور هم یه ویژگی داره که باعث میشه آدما بهش جذب بشن. به خاطر همینه که اینجوری نشده که همه حرفه‌ها از بین بره و فقط حرفه توریسم باقی بمونه. حالا کسایی که فقط به حقوق دولت اکتفا میکنن، قضیه اینه که کلا دولت غذای کوپانی میده به آدما که قشر فقیرتر، قشر پایینتر مجبورن برن تو صفای خیلی طولانی این کوپانا بمونن و ساعت‌ها توی صف میمونن، بزن میشه، بهشون نمیرسه، یه روزش طرف هدر میره و این شرایط هم وجود داره و برای بخش خیلی زیادی از جامعه این شرایط وجود داره.
یعنی در کل اقتصاد یه جوریه که بعضیا ازش بهره میبرن، بعضیا بی بهره میمونن و همه در تلاشن که یه جوری کشور رو ببرن به سمت کپیتالیسم بیشتر و آزادی بازار بیشتر که از این شرایط در بیان. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. Hola, ¿cómo estás? Gracias. El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo. Apúrense que el son llegó. جای همگیتون خالی. غذا هم لابستر گرفتیم و احسان هم یه گوشت خوب. گوشت خوب. خوب شده خوب. پولو بشماریم بهشون بدید. به دلار 37.5 دلار. $2,000 years later. این تازه شد 55,000 تا نصفش. $3,000 years later. خب 8,600 تا داریم، الان پول کم آوردیم، حالا باید ببینیم بقیه‌اش رو چجوری بدیم. یه 5 دلاری میذاریم روش، یه 10 دلار هم میذاریم روش. خب اینم از پول غذای امروزمون. Hola. ¿Qué están jugando? Domino. Oh. Domino cubano. Es diferente de domino de otros. De Irán. Irán. حالا رسیدیم به یه دونه ساختمان قدیمی اسپانیایی که اداره پلیس بوده. همینجا گفتم که خوبه که شروع کنیم و یکم راجع به تاریخ این کشور گپ بزنیم که بفهمیم چی شد از اون شرایطی که یکی از پیشرفته ترین کشورهای دنیا بود این چی میگه. به شرایط امروزیش رسید. یکم برگردیم عقب به دورانی که اسپانیایی‌ها اومدن و این جزیره رو کشف کردن. کلاً خب مثل بقیه کشورها و مناطق قاره آمریکا و آمریکای جنوبی اینجا رو اسپانیایی‌ها اومدن پیدا کردن. قبلش محلی‌ها بودن، بومی‌ها بودن، ولی این جزیره یکی از اولین جاهایی بود که کریستوفر کلمبوس که اومد قاره آمریکا رو پیدا کرد پاشو توش گذاشت. یعنی در واقع جزیره هیسپانیکا که نزدیک اینجاست و کشورهای دومینیکن ریپابلیک و هایتی توشن، اولین جزیره بود که پاشو توش گذاشت. بعدش اومد کوبا رو پیدا کرد. یعنی اینجا رو به عنوان زیباترین نقطه‌ای که تو دنیا دیده یاد کرده ازش. توی مثلا اواخر قرن 19 اوایل قرن 20 که این کشورهایی که مستعمره اسپانیا بودن داشتن سعی می‌کردن جداشن از اسپانیا، کوبا یکی از همون کشورهایی بوده که می‌خواست از اسپانیا استقلال بگیره. جنگ کوبایی‌ها با اسپانیایی‌ها و فیلیپینی‌ها دقیقاً همزمان بوده و آمریکا میاد توی هر جفت این جنگ‌ها دخالت میکنه و میگه که ما باید به این مردم بیچاره کمک کنیم که از این اسپانیایی‌های ستمگر جدا بشن. حالا خود آمریکا که دنبال منافع خودش بوده، از اون طرف میره به فیلیپینی‌ها کمک میکنه استقلالشون رو بگیرن و بعد خودش فیلیپین رو میگیره و 50 سال فیلیپین مستعمره آمریکا بوده. از اون طرف به کوبایی‌ها کمک میکنه استقلال بگیرن از اسپانیا و بعدش بیش از 50 سال کوبا عملاً داشته توسط مثلا نیروهای تحت حمایت آمریکا کنترل می‌شده و توی اون بازه زمانی کوبا به تدریج شده بوده یکی از کشورهای خیلی پیشرفته به خاطر اینکه تحت حمایت آمریکا بوده. آمریکا بزرگترین شریک تجاریش بوده. تمام توریستای آمریکایی می اومدن کوبا، کلی آمریکایی‌ها سرمایه‌گذاری کرده بودن توی کوبا و همزمان بزرگترین تولید کننده شکر دنیا بوده و از همین طریق اقتصادش رشد میکنه، هم از طریق توریسم که بیشتر آمریکایی‌های پولدار بودن می اومدن، هم از طریق تولید شکر. همزمان اختلاف طبقاتی بیداد میکرده. آمریکا داشته از دولتی که میگفتن فاسده توی کوبا حمایت میکرده و همین باعث میشه که افرادی مثل فیدل کاسترو
و چگوارا که میخواستن بیان اختلاف طبقاتی رو درست کنن، موفق میشن بیان مردم رو قانع کنن که ما باید انقلاب کنیم. فیدل کاسترو در واقع رهبر انقلاب کوبا بوده که شاید خیلی اسمش رو شنیده باشین، و چگوارا کسی بوده که در اصل آرژانتینی بوده، پزشک بوده و به عنوان دانشجوی پزشکی به کشورهای مختلف آمریکای لاتین سفر کرده بوده و به این نتیجه میرسه که من خیلی دارم اختلاف طبقاتی میبینم، خیلی دارم تبعیض میبینم توی دنیا، من باید کسی باشم که اینو درست میکنم و این باعث میشه که افکار کمونیستی بیفته تو ذهنش. واقعا هم موثر بوده، کمک میکنه که کوبا انقلاب کنه، کمونیستی بشه و حتی 1-2 سال بهش سمت وزارت داده بودن، ولی توی کوبا نمیمونه، میره تو کشورهای دیگه آمریکای لاتین که همین کار رو تکرار کنه، ولی توی بولیوی به عنوان اغتشاشگر میگیرنش و اعدامش میکنن. یعنی خیلی زود تو سن 39 سالگی چگوارا اعدام میشه. خلاصه این فیدل کاسترو اقتصاد جامعه رو به صورت کمونیستی یا عالمه سال میبره جلو و اینا میان تمام سرمایه‌گذاریایی که آمریکا توی کشور کرده بودن رو به دست میگیرن و میگن که هرچی آمریکا اومده مزرعه شکر اینجا بنا کرده، هرچی هتل بنا کرده برای توریسم، تمام این سرمایه ها رو از زیر دست آمریکایی‌ها کشیدن بیرون، گفتن نه اینا مال ماست، اینا سرمایه ملی ماست، شما به چه حقی هستن فکر می‌کنین اینجا ادعای مالکیت دارین؟ اینا رو از آمریکا میکشن بالا، ولی بهشون میگن که ولی ما بجاش بهتون وامای دولتی میدیم، باند در واقع بهشون مثلا سهمیه‌های دولتی میدن که میگن این ارزش مالیش همونه، ولی آمریکا میگه کی گفته شما میگین ارزش مالیش همونه؟ در واقع اینطور نیست و آمریکا با کوبا دشمن میشه و سر همین که کوبا اومده بود مال و منال آمریکایی‌ها و سرمایه‌گذارا رو بالا کشیده بود و تبدیل شده بود زیر به یک کشور کمونیستی، آمریکا کوبا رو تحریم میکنه. یهو اقتصاد کوبا، اقتصادی که داشته میرفته به طور متوسط یکی از پیشرفته ترین کشورهای دنیا بشه، ولی با اختلاف طبقاتی خیلی زیاد فرو میپاشه. ولی بعد شوروی میاد دست و بال کوبا رو میگیره، میگه دمتون گرم، شما اومدین آمریکا رو اینجوری مسخره کردین، آمریکا رو تحقیر کردین، زیر سایه آمریکا حکومت کمونیستی بنا کردین، دمتون گرم، من هواتونو دارم. شوروی میاد میشه مهمترین شریک کوبا. شوروی انقدر سرمایه‌گذاری میکنه توی کوبا که تا یه مدتی دوران طلایی کمونیسم کوبا شکل میگیره. یعنی با اون که کمونیست بوده انقدر شوروی پول ریخته بوده توی این کشور که وضعشون داشته خوب میشده. مشکل اینجاست که به محض اینکه شوروی فرو میپاشه و این حمایت قطع میشه، این سیستمی که بنا کرده بودن اصلا گنجایشش رو نداشت. کلا اقتصاد و همه چیز داشت میخوابید تا اینکه دولت اومد یک کم شل کرد، گفتش که نه، مثل اینکه اینجوری فایده نداره و یه ذره اقتصاد باز میکنم، توریسم آزاد میکنم، یه ذره اقتصاد میبرم به اینکه مالکیت‌های خصوصی، بیزینس‌های خصوصی آزاد باشه. یه ذره روزنه‌ای باز شد که یه ذره شرایط درست بشه، ولی خیلی کند این پروسه داره پیش میره. بعد که فیدل کاسترو دیگه قابلیت حکومت نداشت، حکومت داد به برادرش راول کاسترو، گفتش که تو بیا به جای من. چند سال بعدش هم فیدل کاسترو خودش فوت کرد. راول کاسترو گفتش که من باید تغییرات بزرگ ایجاد کنم، باید شرایط کشور رو درست کنم. اومد با اوباما سعی کرد که مذاکره کنه و معامله کنه و تحریما رو برداره. کلا خیلی شرایط داشت برای کوبا بهتر میشد توی دوران اوباما، ولی بعد از اینکه ترامپ اومد اوباما رو سرزنش میکردن که چرا کلا دموکرات‌ها میان با این دولت سعی میکنن سازش کنن، در حالی که هیچ سازشی نباید انجام بشه تا اینکه کلا این حکومت فرو بپاشه. و اینا به خاطر همین کوباییایی که تو فلوریدا اکثرا ساکنن، اصلا فلوریدا برگشت از دموکرات شد ریپابلیکن، به ترامپ رای دادن. ترامپ هم که اومد به خاطر اینکه این همه رای از طرف کوبایی‌ها به دست آورده، باید پرونده اونا رو پیش میگرفت دیگه. ترامپ اومد دوباره تمام تحریم‌ها رو برگردون، دوباره شرایط رو سخت کرد، اقتصادش تحت فشار، نه فقط به خاطر تحریم‌های آمریکا ولی خب به خاطر سیستم کمونیستی که دولت چیده. ولی همونطور که قبلا توضیح دادم خیلی سیستم عجیب غریب و پیچیده‌ایه، یعنی عملاً کمونیسم در اسم هست ولی مردم یه راهی پیدا کردن که این کمونیسم رو دور بزنن و شرایطی شبیه کپیتالیسم برای خودشون ایجاد کنن، شرایطی شبیه بازار آزاد تا جایی که میتونن، ولی در عمل بازار آزاد نیست. به خاطر همین خیلی‌ها محروم میمونن از این پیشرفت‌ها و فقر خیلی زیادی توی جامعه باقی میمونه. خلاصه ببینیم که در نهایت این کشور به کجا میرسه. بریم حالا این دفعه سراغ کسی که داره توی سمت آشغالا میگه. این قلعه‌ای که پشت سر من میبینید برمیگرده به زمان حکومت اسپانیایی‌ها که برای مقابله با دزدان دریایی ساخته بودنش. این چه دیوار بلندی هم داره، همینجوری تا اینجاها دیوارش میاد. تمام اینا رو با کمک برده هایی ساخته بودن که اینجا آورده بودن. به خاطر همین هم است که کوبا نصف جمعیتش اصالتاً
از نوادگان آفریقاییایی هستن که اینجا به عنوان برده آورده بودن برای ساخت و ساز توی همین شهر و همین کشور. خب امشب یه دونه فستیوال اینجا بهش میگن کارناوال که دقیقا همین کنار همین قلعه‌ایه که حسین داشت راجع به تاریخ کوبا میگفت و هنرمندان عزیز قراره بیان اینجا برامون نمایش داشته باشن، دارن تمرین میکنن. نفری هم 50 سنت بیشتر نیست ورودی به این کارناوال. چقدر باحال. 150 پزو. آره. هولا. Hello. Son muy bonita. من اون وطن نشونم. Ahí, ponte tú ahí adelante. Pieces. Love you. چیزی که خیلی باحال راجع به این برنامه اینه که خود کوبایی‌ها حسابی اومدن دارن بلیط میگیرن چون خیلی ارزونه و قراره که در کنار خود محلی‌ها جشن بگیریم و دیگه حال کنیم و یه برنامه محلی رو شرکت کنیم این دفعه. حالا اومدیم کلاب این هاوانا، یکی از کلابای معروفشه که خود محلی ها میان اینجا. رستوران هم داره، قراره غذا رو اینجا بخوریم. اسمش هست کارخونه هنر کوبایی. بریم ببینیم. اینجا آیدی هم چک نکردم حتی. اینجا ورودیش نفر 1000 پزوه. چه تقریبا $3.5. آره؟ People dancing all together, living life and having fun. Cigar smoke in the twilight, scent of jasmine in the air. Drummers beat that heart's connection, every soul lays feelings bare. Hey, hey, viva la Habana, where the dance never ends. Songs that make you feel so Brenda, find your joy among your friends. Crack
pregnant whisper secrets of lovers who've come and gone. Each alley tells a story in Cuba's eternal song. حالا اومدیم نوشیدنی بگیریم. بعد دیدم دست خیلی از این نوشیدنی خوشگله با میوه ستاره‌ای. از یکی از این خانم‌ها پرسیدم که اسم این چیه؟ برام نمیشه بگم. مثلا خودت بگو. اسمش از دایکیری. 500 پزو. 3 تا گرفتیم. میشه تقریبا $1.75. این هم مال من و احسان. توش هم از این راما داره، رام کوبایی. Gracias. این یکی خیلی درد داره. Cuida mi familia, yo los amo y por ellos doy la vida. Una especial niña, mis abuelos que me cuidan desde arriba. این یکی فارسی نوشته روش. از شیرین نشاط، ایرانی آمریکایی. ببین چه ماشین باحالیه. این اومدیم کنارش عکس بگیریم. این آقای خودش پیاده شد گفت بیا بشین توش. آره خیلی مهربون. ببین با این بک‌گراند، یعنی هم صورتی این کی دیگه آره هم از خلاصه خودش هم هم ساختمونش صورتیه هم این ماشینه. این Hola, hola, ese es una gran persona. Gran persona, sí. Very tall guy. Sí. Because he helped me yesterday for buy this for my daughter. You know, thank you for coming Cuba. Camina por la ciudad sin rumbo. La sombra de tu amor me sigue. اینجا میدون کاتدرال، میدون کلیسای جامع. این کلیسا رو تو قرن 18 اسپانیایی‌ها ساختن و یکی از نمونه‌های بارز معماری باروک به اصطلاح که سبک همون اسپانیایی قرن 18. آقا نگاه کن چه بلایی به سر شوهر من آوردن. لپاشو ببین. چه قرمز شد. قرمز شد. La comprendo en las noches tu presa, a tu juez la infección de tus riñones. Para el otro no te duele ni una muela. Y hoy
cambia por sus nuevas inyecciones. قرار اومدیم که پیتزای کوبایی رو امتحان بکنیم. دونه 200 پزوه، یعنی حدود 70 سنت. ولی کوچولوه دیگه پیتزاش کوچولوه. اینا دست این کوچولو هم پیتزا هست. خیلی بلند داره. نه همه نشستم دارن پیتزا میزنن. این هم آشپزخونه این پیتزای کوبایی. خیلی هم بهداشتی. کاغذ زیرش عالیه. مثلا نامه دادگاه احضاری دادگاه برداشتن. چقدر جالب. آره کاغذایی که نمیخوان و دادن به اینا که باش پیتزا بذاره. خب نوبتش شاتگانه. برای که این راحت تر باز بشه، این خط جایی که چیز باز میشه رو اینجا رو میگیری میری پایین و اینجا یه دونه سوراخ ریز با کلید میکنی. خب میشه در دروازه. و از این وریش میکنی، اینو همزمان باز میکنی. این شد شاتگان. با یه نفس تموم شد. شت سلامتی. میتره که اگه این کار بکنم. رسیدیم به ساحل سانتا ماریا. همین الان با یه دونه تاکسی اومدیم که از هاوانا، قیمتش شد 4000 پسوس که به قیمت الان میشه بودن $13 و اومدیم رسیدیم به این ساحل. خوش آمدید به ساحل سانتا ماریا. بزن به سلامتی بینندگان عزیز. سلامتی. اینجا نوشیدنیاش هم قیمتش خیلی خوب بوده. آره جالبه. بغل آب $1.5 $1.60 برای نوشیدنی موهیتو و پینیا کولادای محلی. به به ببین چه کردن. غذامونو آماده گذاشتن اینجا. لابسترای کامل. $13 بیشتر نیست. آره. کامل کامل. وقت تو کانادا چقدره؟ نه این تازه مثلا نصف دوم اینو میده $56. نصف پس دومش. کل اینو چقدر ممکنه بده؟ حداقل این 120 تا هست به نظر. همینجا که نشستیم داریم غذا میخوریم. این دوستامون که کنارمون نشستن همه از خود کوبا هن. همه یه خانواده‌ان که اومدن اینجا در حال اشغال و باشون گپ زدیم. خیلی ازشون یاد گرفتیم. برعکس کوبایی. حالا موچو گوستو. همه یه خانواده خیلی باحال. حالا بعداً براتون توضیح میدم که چه صحبتایی با هم کردیم. حالا اومدیم محله الودادو نزدیک همون شهر قدیم هاواناست. این میدونه خیلی جالبه. یادبود
آمریکاییه که کشته شدن. اینجا دقیقا نوشته که این یادبود کشته شدگان آمریکاییه توی جنگ استقلال کوبا از اسپانیا. خیلی جالبه، یعنی اینا که انقدر الان سایه آمریکا رو با تیر میزنه دولتشون، این یادبود شهدای آمریکایی توی جنگ با اسپانیا اینجا همچنان برقراره. یعنی بعد از مشکلاتشون با آمریکا نیومدن این یادبود وترانای آمریکایی رو خورد کنن و خمیر کنن و آتیش بزنن، همچنان به ابهت خودش اینجا باقیه. جالبه بچه‌ها نه؟ خیلی جالبه. اینجا اومدیم یه دونه کافه محلی توی شهر ودادو. اسمش هم گذاشتن کالیفرنیا. خیلی جالبه. همین اومده بود از کالیفرنیا پاشیم بریم کوبا قهوه کالیفرنیایی بخوریم. خدا رو شکر قهوه بزرگ بالاخره بهمون رسید. بعد حتما می‌اومدیم کافه شاپ کالیفرنیایی که یعنی چی؟ باشه بازم از اون یکی خیلی بهتره. Gracias, mucho gusto. بچه‌ها داریم میریم توی محله با کلاس ودادو قدم بزنیم، ببینیم این قسمت شهر چه شکلیه. 206 منم 206 همه جا 206. کلا مثل این که تو این یکی شهر تعداد ماشینای خارجی بیشتره. آره به خاطر اینکه نزدیک هتل ملی. آره روبروی هتل ملی کوبا. اومدیم یه دونه بار پشت بومی روفتاپ بار که مناظر شهر ودادو رو ببینیم و همینجا یه نوشیدنی چیزی بزنیم. این قشنگ‌تره. من اقیانوس هم میتونیم ببینیم ولی این شهر رو قشنگ. ایول. اینم بگم حالا اومدیم اینجا این رستورانه گرونترین رستورانی بوده که تا حالا اومدیم. دیگه لابستری که ما همه جاهای مختلف دیگه گرونترینش چقدر؟ گرونترینش نه 20 دلار گرفتیم اولین بار، ولی معمولا در حد 9-10 دلار، اینجا 30 دلار میده. خیلی دیگه گرونه. خاطر احتمالاً گوشه و جای شهر. آره. اینم سوپ سیفود من. از دریایی. نوش جان. Gracias. Muchas gracias. برگشتیم مرکز شهر هاوانای قدیم. آخرین شبمون رو اینجا قراره بگذرونیم و فردا بریم یه سمت دیگه. با حال زنده است اینجا. این هم دیگه آخرین نوشیدنی امروز ما. سلامتی. این هم از شام امشب ما دیگه. 2 تا یه ماهی و یه پیتزا. یه چیزی که من به شخصه در مورد این رستوران خیلی دوست داشتم اینه که قشنگ یه ترکیب خیلی جالبه از توریستا و محلی‌ها. کلا رستوران‌های کوبا خیلی هاشون هستن که مخصوص توریستا ساخته شدن، یعنی یه جوریه که حتی خیلی از کوبایی‌ها توریستا رو سرزنش می‌کنن، میگن شماها میایین اینجا از امکاناتی استفاده می‌کنین که خود کوبایی‌ها ازش محرومن، در صورتی که خیلی جاها هستن مثل اینجا که کاملا میتونید خود کوبایی‌ها رو ببینید که نشستن دارن معاشرت می‌کنن، لذت می‌برن و من واقعا فضاشو دوست داشتم. به خاطر همین این رستوران رو به همتون پیشنهاد می‌کنم. اسم این رستوران هست چانچویرو. امروز یکی از باحال‌ترین برنامه‌های سفر کوبامون رو داریم. با این ماشین کلاسیک قراره بریم خارج از هاوانای 2 ساعت و نیم راه داریم، رفت 2 ساعت و نیم برگشت. و مثل که حسین میدونست قراره این ماشین کلاسیکمون رنگ سبز باشه، قشنگ باهاش ست کردی نامرد. من نمیدونستم، سورپرایز شدم. خیلی باحاله. ببینیم توشو ببین. و توی ماشینم فوق‌العاده زیبا و شیکه. خب عاشقشم. ضمناً اسم این جایی که الان داریم میریم هست وینیالس که خیلی‌ها میرن اونجا میمونن، ولی ما می‌خوایم یه روزه بریم چون بعداً برای برنامه بعدیمون خیلی سخت می‌شد اگه شب اونجا میموندیم. اینجا
اینجا بهش میگن دیوار پیش از تاریخی، ولی در واقع تو سال 1965 نقاشی شده. مراحل تکامل رو نشون داده. سمت چپش این فسیلای دایناسورا و اینا رو به تصویر کشیده. بعد هرچی میری به سمت راست یه ذره حیونا مدرن‌تر میشن و اون سمت راستش دیگه آدم‌هان که البته مثلا اومده بومیای کوبا رو کشیده که امروز دیگه تقریبا وجود ندارن، ولی اون کسی که کشیدتش مثلا خواسته بومیای کوبا رو کشیده باشه سمت راستش. آره دیگه همینجوری اینو اومده اینجا کشیده به عنوان یه جاذبه محلی. چه قشنگه. نه خیلی خوشگله. معروفترین آهنگ کوباییه. اینجایی که الان اومدیم بهش میگن غار ایندیانا. اینایی هم که میبینین مثلا بومیای کوبا هن. مثلا ادای بومیای کوبا رو در میارن، ولی در حقیقت کلا این کشور کوبا یکی از تنها جاهاییه که اسپانیایی‌ها اومدن و به خاطر مریضیایی که اومده چیزی از بومیای این جزیره باقی نمونده. یه درصد خیلی کمی از خون یه سری از آدما مال همون بومیا هست، ولی خیلی کمه. تو چهره‌هاشون اصلا نمی‌بینیم. یوکایکی means welcome in Arabic language. حالا داریم میریم سمت غارش. اینجا غار ایندیان ها هست. بومیای اینجا همونطور که گفتیم خود بومی‌ها اکثرا از بین رفتن وقتی اسپانیایی‌ها اومدن اینجا، ولی بعداً توی این غار علائمی پیدا کردن که نشون میداد که بومی‌ها اینجا رو به عنوان سنگر استفاده می‌کردن از بلایای طبیعی مثل طوفان که توی این جزیره زیاد میاد، میومدن به اینجا پناه می‌بردن. به خاطر همین اسمش رو گذاشتن غار بومی‌ها. ماهیه تو دیوار چالبه قشنگ شبیه این ماهیای به بزرگه. سی هورس یه تمساح یه خوکه روی سر تمساح داره سواری میگیره. الان رسیدیم به قسمت ناهارخوری. برای غذا اومدیم یه جای خیلی محلی، یه خونه محلی که شبیه آدمو یاد غذاهای مادر بزرگا میندازه طبق گفته خود راهنمامون. گفتم حالا مامان بزرگ خودته یا نه؟ گفت نه، ولی شبیه غذاش طعم غذای مامان بزرگم بود. اون که یکی از آپشناش لابستر بود، من این دفعه روپاویخا گرفتم که غذای ملیشونه. روپاویخا معنی لغویش میشه لباس کهنه. چرا بهش میگن لباس کهنه؟ چون که انقدر اینو آهسته آهسته میپزن که گوشتی که گذاشتن آروم آروم وا میره، رشته رشته میشه و میشه مثل لباس کهنه پاره. و این روپاویخا رو با برنج و لوبیا میخورن. اصلا هم داره لباسا رو دیگه داریم میبریم پخش بکنیم. این اولین چمدونه توی شهر آوردیم. چمدونی که آوردیم پخش کنیم و توی همین ماشین گذاشتیم صبح.
یک سریشو داریم میدیم به این آقاه. حالا دیگه هر چقدرش لازم نداشت میده به کسایی که میشناسه. ایران. Gracias. این صحنه ها رو فقط یه کوچولو نشون میدیم و محض اینکه انگیزه بدیم بقیه کسایی هم که میان اینجور جاها میدونی یه ایده داشته باشن که بیان کمک کنن. خیلی مثلا این آقای میگفتش که هر جور کمکی کنین اینا استقبال میکنن. اینجا بعضی خونه دیگه دیدیم همجوری وایسادیم گفتیم که یکم دیگه شو پخش. Mucho gusto, gracias, de nada. حالا رسیدیم به اصلی ترین مزرعه درست کردن سیگارای برگ کوبایی که توی دنیا معروف هستن و حالا می‌خوایم بریم ببینیم اصلا این سیگارا چجوری درست میشن، چجوری رول میشن و برگی که ازشون این سیگار تهیه میشه چه شکلیه. بریم با هم ببینیم. نه مزرعه سیگار که مزرعه تنباکوی سیگار کوبایی که می‌بینیم که چجوری از خود این برگا استفاده می‌کنن برای پیچیدنش. هدفمون تبلیغ یا تشویق به کشیدن سیگار نیست، خودمون سیگاری نیستیم، ولی چون که این بزرگترین محصول کشور کوباست که تو کل دنیا معروفه و این مزرعه‌شه خواستیم به شما نشونش بدیم. ببینین این برگایی که میبینین برگای سیگار برگه. After we finish to prepare one recollection, one man climb by side and by hand we move the sticks. آخرش گفت در نهایت باید چسب طبیعی که از سمق درخت افرای کانادایی تهیه میشه بزنیم که ساختارش منسجم بمونه. یه ماساژ نهایی هم داد و گفت قبل از اینکه آماده مصرف بشه باید یکم خشک بشه. Now it's finished but it's not ready for smoke. اینم مرحله آخر تور امروزمون، اسب سواری. حالا همینجا رو این اسبه گفتم یه سری چیزای دیگه ای که تو این مدت فهمیدیم راجع به زندگی مردم کوبا بهتون بگم. یکی این که شاید 5% کوبایی‌ها بتونن هفته‌ای یه بار برن بار و رستوران و اینا، بقیه‌شون مثلا شاید برای تولدی، برای سالگردی چیزی مثلا برن یه همچین تفریحاتی برای خودشون درست کنن. بیشتر از 90% مردم تا حالا از کشور خارج نشدن، حتی اکثرشون از استان خودشون هم خارج نشدن. واقعا یعنی میدونی یه سری چیزا رو تو ظاهر که میبینی به نظر میاد که به اون وخیمی که شاید میشنوی نیست، ولی اون بیشتر به خاطر اینه که خیلی کوبایی‌ها سعی میکنن ظاهر خودشون رو حفظ کنن، شاد و شنگول باشن، ولی در واقعیت شرایط خیلی سختایی دارن. حالا و یه چیز دیگه هم که از صحبت با چندین نفر فهمیدم، کلا خیلی کنجکاو بودم بدونم که کوبایی‌ها نظرشون نسبت به این تحریم‌های آمریکا چیه. فکر میکنن که جواب میده، در نهایت جواب نمیده. خب آخه میدونیم که 60 ساله که اینا تحت تحریمن و تحریمشون هم اینجوریه که شبیه تحریم ایرانه، یعنی هر شرکتی که با اینا با دولت کوبا مخصوصا کار کنه اصلا اجازه نداره با آمریکا یا با شرکت‌های آمریکایی دیگه بیزینس داشته باشه. بالای 60 ساله که این شرایطو دارن ولی دولت عوض نشده. به خاطر همین قشنگ یه جورایی من حس کردم 50-50. شاید هم 50-50 نباشه، واقعا نمیدونم، ولی هستن کسایی که فکر میکنن که در نهایت دولت کوبا مجبور بیخیال بشه و انتخابات آزاد برگزار کنه. شرط آمریکا برای برداشتن تحریم فقط اینه که اینا یه انتخابات آزاد برگزار کنن و میگن که اگه روزی که این کارو بکنن فرداش تحریما برداشته میشه. با این حال رهبراشون دوست ندارن دست از دیکتاتوریشون بردارن. رویکرد اوباما این بود که اومد گفتش که ما تجارت رو با کوبایی‌ها آزاد میذاریم ولی فقط با بیزینس‌های خصوصی کوبا، نه با دولت کوبا. و همین باعث شد که دولت کوبا برای اینکه بتونه شرایط اقتصادی کشور رو بهتر کنه کلاً این فرصت‌های بیزینس‌های شخصی رو گسترش بده و توریست که خیلی زیاد شد توی کوبا اون مدت، همین آروم آروم مردم داشت چشاشون باز میشد به اینکه مثلا شرایط زندگی چی میتونه باشه، ایدئولوژی کمونیست چه مشکلاتی داره و خود این باعث شد که تغییرات هی مثل
مثل چی میگن، مثل یه بهمن همینجوری بزرگتر و بزرگتر بشه و داشت تاثیر میذاشت تا اینکه ترامپ اومد دوباره تحریما رو برگردونه. You like Donald Trump? Yeah, Trump. No Trump. Fucking Obama. حالا یه سریا نظرشون اینه که کار ترامپ درست بود به خاطر اینکه باید این فشاره باشه که کلا انتخابات آزاد برگزار بشه، اینکه فقط بیان بازار رو آزاد کنن کافی نیست. بعضیا میگن که نه، این برای کوبا خیلی بهتر بود. خلاصه من خودم نمیخوام قضاوت کنم بگم کدوم مسیر بهتر بود، ولی این نقطه نظرهای مختلف رو با صحبت با آدما پیدا کردم و خواستم با شما به اشتراک بذارم. این کوههای این مدلی شبیه کوههای همین خلیج هالونگ بی توی ویتنام که تو ولاگ ویتنام ما میتونیم ببینید، فقط اونجا وسط آب بود، اینجا توی خشکیه. قیمت این هتل هم در آوردیم، قیمتش حدوداً 83 یورو شبی که حالا ممکنه یه زمانه قیمتش بالاتر بره کمتر بره، ولی خب حدودیش 83 یورو. اینا سشن عکاسی دارن اینجا. شب آخر توی هاوانا اومدیم یه رستورانی به اسم انتوپوس که دیگه آخرین شاممون رو اینجا بزنیم و این شهر رو به پایان برسونیم. اینجا هم فضای خیلی باحالی داره. خدای غذا رو ببین چه کرده، نوشیدنیات چه کرده. اینم دایکیری ما، نوشیدنی مخصوص کوبا، خیلی خوشگله. درینکی پخش میکنه بین خودشون. هم فضای بیرون این رستورانه. روز پنجمونه توی کوبا. امروز صبح دیگه از هاوانا زدیم بیرون، داریم میریم سمت شرق به سمت شهرهای سینفوگوس و ترینیداد و این دفعه با این ماشین. آره ماشینه به خوبی ماشین دیروز نیست، راهمون هم طولانی تره، 5 ساعت راه داریم. این رانندمون هم خیلی انگلیسی بلد نیست و دیگه اومدیم یه جای محلی. این دفعه واقعا محلیه چون توریستی ندیدیم که یه استراحتی بکنیم، قهوه بگیریم، چیزی بگیریم بخوریم با عنوان صبحونه دوباره بیافتیم تو راه. این ماشینه شورولت سال 49. البته تضاد داشته با این ماشین بغلی. ببینید ماشین خیلی نوتره که گفتیم یه تعدادیش هست توی کوبا، مخصوصا تو سالهای اخیرتر. هم راننده عزیزمون هیتا American car. Driver. راهنما و راننده امروز. این میوه کوباییه به نام ممی و شیرینه. حالا من میخوام آبشو بگیرم ببینم چه مزه‌ای میده. بخوریم باحاله. اینم آب ممی ما، آب میوه ممی و دیگه بخوریم ببینیم چه طعمیه. ترکیبش با شیرینه، خیلی شیرینه ولی نمیتونم بگم مزه چی میده. طعم خرمالو میده به نظرم. خرمالو راستی. باحاله. اینم از صبحونه غذای ما، یعنی یه جورایی هم صبحونه هم نهار. ما میگا همبرگر گرفتیم که همبرگر گوشت تازه پرچم اینجا هم داره. مال من خیلی نحیفه نسبت به اونا. این پشت سوغاتی فروشی هم داره، پلاکای کوبایی و چگوارا و کارهای دستی چوبی. الان این ماشین رو ببینید، این ماشین خیلی قدیمیه، شورولت سال 49 میلادیه. کلی سر و صدا میکنه، کولر نداره، کلا با پنجرهای پایین میریم. ماشین دیروزمون خیلی پیشرفته بود نسبت به اینا، اونم به خاطر اینکه کلی تغییرات توش داده بود، کولر جدید گذاشته بود، با شیشه بالا میرفتیم. ماشین خیلی رایج‌تر برای حمل و نقل توی کوبا یه همچین چیزیه. ماشین خیلی قدیمی که 1000 بار تحت تعمیرات قرار گرفته. دیگه آدم وقتی میاد کوبا این چیزا هم جز تجربهشه. خیلی تجربه جالبیه با این ماشینا این ور اون رفتن. روش رایج‌تر برای رفتن از یه شهر به یه شهر دیگه تو کوبا
اینه که یه سری ماشین هست بهش میگن کلکتیو. اینا مثل تاکسی خطی بین شهرها میمونه. مثل ایران بود که مثلا میرفتی ترمینال آرژانتین یه سری سمند زرد بود میگفتن اصفهان اصفهان. از اون مدل ها هست ولی با ماشینای قدیمی. 3-4 نفر رو سوار ماشین میکنن، نفری $30 میگیرن، مثلا از هاوانا میبرن ترینیداد که ما الان داریم میریم. ولی خب ما چون می‌خواستیم سر راه چند تا جا وایسیم و مثلا از روزمون استفاده بهتری ببریم، ترجیح دادیم ماشین خصوصی بگیریم. شد $280 برای کل روز که حالا قراره که 2-3 تا جای خیلی قشنگم توقف داشته باشیم. ولی اون کلکتیوها که گفتم اونا رو تو ترمینال اتوبوس باید سوار شید. یعنی میرین ترمینال اتوبوس، هم میتونین با اتوبوس برین، هم اگه اتوبوسی ساعتش نمیخورد با اون ماشینای خطی کلکتیو میشه بین شهرها حرکت کرد. اینجا شهر سینفوگوس به گفته راهنمامون زیباترین شهر کوباه. خیلی از خواننده های معروف کوبایی توی این شهر به دنیا آمدن و اسم شهر سینفوگوس اسم یکی از رهبرای انقلابشون بوده که در کنار چه گوارا و فیدل کاسترو اینا به انقلابشون کمک کرده و اسم این شهر رو روی اون گذاشتن. داستانی که در مورد شخصیت سینفوگوس از خود کوبایی‌ها شنیدم این بود که این شخص از بین رهبرای انقلابشون تنها کسی بود که از کف جامعه اومده بود و بیشتر از بقیه نیازهای مردم رو درک می‌کرد. میگفتن که اون از خود فیدل کاسترو هم بین مردم محبوب‌تر بوده و به شدت هم مخالف کمونیست بود. البته که خود فیدل کاسترو هم به مردم وعده دموکراسی داده بود و میگفت من به هیچ وجه کمونیست نیستم. اما وقتی قدرت رو گرفت به طرز خیلی مشکوکی سینفوگوس توی سقوط هواپیما کشته شد و 2 سال بعدش فیدل کاسترو کشور کمونیست اعلام کرد. به خاطر همین این شخص با اون که یکی از رهبرای انقلابی بوده که باعث سقوط کشور شده براشون یه قهرمانه که میگن اگه زنده مونده بود هیچ وقت نمیذاش فیدل کاسترو کشور رو کمونیست اعلام کنه. این یه چیزی که در مورد این شهر جالبه اینه که معماریاش بیشتر فرانسویه تا اسپانیایی برعکس بقیه شهرهای کوبا، با اون که کل این کشور مستعمره اسپانیا بوده تا سال 1900 اینا. این یه قسمتش مهاجرای فرانسوی اومده بودن و بیشتر اونا توی ساخت و ساز و معماریش نقش داشتن و به خاطر همین معماریش فرق داره کلاً با شهرهای دیگه کوبا. نه میدون مرکزی این شهره که اونور کلیسا رو میبینیم، کلیسای اصلی شهر و تئاتر ملیشون هم اونجاست. All this is different. نشون بده که سیاها و سفیدا همه با هم برابرن. این عروسک‌ها رو ساختن. دوتاشون یکی سیاه یکی سفید. توی بدن. آره توی بدنن. Estoy tan enamorado de la negra Tomasa que cuando se va de casa que triste me pongo. Estoy tan enamorado de la negra Tomasa que cuando se va de casa que triste me pongo. Ay, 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 esa negra linda que me dio bilongo. Esa negra linda que me dio bilongo. Gracias. گفت این آهنگ خیلی معروف اسپانیاییه که اون مجسمه ها دوتا کلن رو به روی هم اسمشون توماس و توماساست که از این آهنگ میاد. هر کدوم از مجسمه هاشون یه اسم خاص برای خودشون دارن که برمیگرده به یه قسمتی از فرهنگ و سنتشون و این فیلم‌های قدیمی که دارن. این ماشیناش هم خیلی خوشگله، خیلی خوشم میاد. یکی از راه‌های حمل و نقل بین شهری اینه و همچنین برای تورای گروهی بزرگتر. نگاه کن چه بامزه است، چقدر هم صندلیاش راحته. قشنگ
عالیه واسه تورای گروهی. ماشین مشتی ممدلی نبود داره نه صندلی. بس که ماشالله محکمه راه نرفته پنچره سرعت سیر این هتل از خر و گاو کمتره ماشین مشتی ممدلی نبود داره نه صندلی. El son de Cuba, el son de Cuba traigo yo, porque la fiesta ya empezó. La fiesta sigue toda la noche con este ritmo tan especial. La gente baila. برای رسیدن به آبشاری که قرار بود بریم و قراره توش هم شنا بکنیم آورده ما رو اینجا و میگه باید سوار این ماشین بشیم. این احتمالاً موتورش رو تغییر دادن دیگه یا شاید هم 4 ویل درایو تونه بره بالای تپه. پارک النیچو. کلا جاذبه های این پارک این سه تا آبشارن با این منظره ویستا دل هانابانیلا و خیلی هم دور بود از مسیر، یعنی واقعا با این ماشینای قدیمی من خودم پدرم در اومد. الان همه خوشحالیم که بالاخره به جای اینکه تو ماشین بشینیم و طبیعت رو ببینیم داریم قدم میزنیم و طبیعت رو میبینیم. چی شدی؟ ما به رقم لباس سفیدم گوجه شد. دست منو میگیری؟ میخوای بگی چی شدی؟ ببینیم پشت کن ببینیم. چه خوشگله، چه عجب رنگی داره. واو. رسیدیم به اصل قضیه. خیلی خوشگله آبشارش. $10 نفری براش دادیم. آبش اصلا به خوبی گرمی آبای کاستاریکا نیست، ولی دیگه حسین با این حال ترجیح داد بره توی آب. آفتابم رفته. خیلی فشارش زیاده، هی میخواستم نزدیک شم هولم میداد عقب. مشخصه خب بریم، من که کیف خالی شدم. دوباره به خب چطور بود؟ خیلی حال داد، لامصب قشنگ زنده شدم. آبشار کارائیبی توی بزرگترین جزیره کارائیب دیگه ته قضیه هستیم، ته تجربه. دمت گرم. ادامه میدیم به مسیر، بریم برسیم به آبشارهای بعدی. دو نفر دیگه هم اومدن که به ما بپیوندن. دگر رو ببین چه اباحتی داره. این ببره، نگاه خیلی خوبه. اصلا شرایط ماشین رو نشونتون بدم. اینو میاره میده بالا، بعد دوباره برش میداره میره.
بریم ادامه بدیم به مسیر توی تاریکی با این ماشین قدیمی باحال. رسیدیم به شهر ترینیداد و این هم ایربی‌ان‌بی که توی این شهر گرفتیم. حالا میخوایم بریم اتاقمون رو ببینیم. جا 2 تا تخت 2 نفره داریم. خب چطوره بچه نظرتون؟ خیلی تمیز شبیه سنتورینی. خیلی خوبه. من خیلی دوستش دارم. بریم ببینیم که این خانومی که اینقدر خونش بزرگه و خوشگله تو خونش چیا داره. خیلی بزرگتر از اون یکی ایربی‌ان‌بی هستش که توش موندیم و به شدت من اینو دوستش دارم. نوشیدنی‌ها رو ببین. ما اومدیم این لباسا رو بین این افراد فقیر پخش بکنیم. بعد چیزی که مسئول ایربی‌ان‌بی بهمون گفت این بودش که چمدون رو نبریم بیرون چون یهو میریزن سمت تو، برای اینکه بتونیم به همشون کمک کنیم توی کوله پشتیاتون ببرن. که همین کارم کردیم. این آخریا بنده خداها مسواک هم واقعا احتیاج داشتن. خب بریم حالا رستوران بوتیها. بوتیها رستورانی که اونر ایربی‌ان‌بیمون معرفیش کرد. فضای قشنگی داره واقعا این رستوران. چطوره؟ واقعا تنجیده شاهینه خدا رو شکر. به افتخار تهیید. هر جا هر رستورانی که رفتیم غذا خوردیم واقعا غذاها خوشمزه و خوب بودش. من میتونم به جرئت بگم که جزو بهترین کشورها بود و از نظر کیفیت غذا و طعم غذا. مثلا ما کلمبیا خیلی غذاهای زیادی نداشت یا غذاهای خیلی خوشمزه‌ای نداشت، ولی اینجا واقعا خیلی خوشمزه غذا. یه الاغیه که ساعت 6 صبح اومده داره همه رو بیدار میکنه. 1000 بارم اومد از تو کوچه ما رد شد، کلا داره محله رو آباد میکنه دیگه. آخرش دیگه خوابمون 1.5 ساعت ناقص موند دیگه. صبحونه ایربی‌ان‌بیمون حاضر شد، اومدیم بخوریم و بزنیم بیرون. برای صبحونه‌مون هم $6 ایربی‌ان‌بی قرار شارژمون بکنه. اون آقا هم که صبح ساعت 6 صبح اومده بود هی صدا میداد، فهمیدیم قضیهش چیه. این صاحب ایربی‌ان‌بیمون میگفتش که اینجا نونایی که دولت میده انقدر بده که اینا خود مردم مثلا
نون میپزن، بعد دیگه میارن توی شهر پخش میکنن و از ساعت 6 صبح شروع میشه. این بنده خدایی که حالا داد میزد، سود میزد و اینا، در واقع داشت نونشو میپزد. ولی مردم آزارم بود. مردم آزارم بود. دوباره یه ماشین سبز، این دفعه کم رنگ‌تر. می‌خوایم بریم یه چند تا جای اطراف شهر ترینیداد رو ببینیم و بعد بیایم مرکز شهر رو ببینیم. رسیدیم به توقف اولمون، چشمانداز مزرعه‌های شکر. اینم از این تاکسی های زرد 405شون. وای دلوس اینخنیوس. این شهر ترینیداد که ما الان اومدیم بیشتر از همه به این مزرعه‌های شکرش معروفه که دلیل رونق این شهر بوده تو همون قرن 19 و 20 به خاطر اینکه شکر بزرگترین صادرات کشور کوبا بوده و حتی یه زمانی کوبا بزرگترین صادرکننده شکر تو کل دنیا بوده. رام یکی دیگه از صادرات و تولیدات کشور کوباه و این رامو هم از قند میگیرن و قند و شکر هم جفتش تو همین مزرعه ها تولید میشه. یه زمانی اصلا آمریکا اومده بود تو همون دهه 10-20 اینا، بعد از اینکه آمریکا کمک کرد کوبا مستقل شه از اسپانیا، آمریکا در واقع شریک اصلی تجارت کوبا توی شکر بوده، با قیمت خیلی خوب از کوبا می‌خریده، با این شرط که خودش بتونه بیاد توی این زمینا سرمایه گذاری کنه و همینجوری هی آمریکا داشته سرمایه گذاری میکرده، از اون طرف با قیمت بالا، با قیمت قراردادی شکرها رو از کوبا می‌خریده و این شد که قشنگ اقتصاد کوبا میره بالا. و حتی بعد از اینکه انقلاب شد و روابطش با آمریکا قطع شد، میاد همین کار رو چند دهه بعد روسیه برای کوبا انجام میده. در واقع روسیه میاد با یه قیمت خیلی بالای توافقی شکر رو از کوبا میخره که اقتصادشون بتونه دوباره رشد کنه. دوباره چند دهه هم به همین شکل اقتصاد کوبا ادامه میده که این دفعه با اون که تحریم‌های خیلی سنگین از طرف آمریکا روش بوده، از طریق فروش شکر به روسیه با قیمت‌های خیلی خوب و همچنین سرمایه‌گذاری‌های شوروی توی کوبا باز دوباره به نسبت داشته رشد می‌کرده تا اینکه دیگه شوروی فرو میپاشه و کوبا هم همراه باهاش میره میخوره زمین. این خیلی جالبه به خاطر اینکه اصلا کل این داستان تاریخی کوبا و کل داستان اقتصادیش خلاصه میشه توی همین مزرعه هایی که الان داریم میبینیم. Hola, ¿cómo está? ¿Qué está haciendo? Estoy haciendo fondue y cositas. ¿Ve? Qué bonita. سبد درست میکنه، این یکی این لباسه رو درست کرده. ما گفتیم ازش بخریم، اینو داره میده $10 برای رومایه‌های قشنگه. گفتیم ازشون چی میگن ساپورتشون کنیم. حالا رسیدیم به مزرعه نیشکر که اینجا اصلی ترین مرکز تولید شکر بوده نزدیک شهر ترینیداد که الان میخوایم بریم هم پروسش رو ببینیم که چجوری نیشکر تولید میشده و آب نیشکر هم بگیریم و امتحان کنیم. الان دیگه شده موزه و میخوایم بریم کل پروسش رو با هم دیگه یاد بگیریم. اینم خود نیشکر توی مزرعه. اینجا میتونیم خودمون این تجربه رو داشته باشیم، تجربه آبگیری از نیشکر. بعضی جا واقعا آب نیشکر ما. لیمون، aguardiente. Sí, limón, por favor. نگاه چجوری داره نگاه میکنه. The bottom, first you put a cap and then you put the molasses inside. After those 50 days of crystallization you obtain the sugar block. اینجا راجع به روش تولید شکر بهمون یاد دادن. قدیما اول از همه برای گرفتن شربت اون گیاها که میشده آب شکر از طریق این گاوا استفاده میکردن که با این سیستم‌های مکانیکی فشار میآورده به اون گیاها و آبشو میگرفته. پیشرفت تکنولوژی رو به تدریج نشون داده که مثلا سیستماشون پیشرفت کرده و بهینه‌تر شده در واقع و بعد یه مدت هم دیگه کلا این ماشینای بخاری اومده که دیگه احتیاجی به استفاده از گاو نباشه. بعد از اینکه آبش تبخیر میشد و عصاره گرفته میشد، عصاره‌شو میریزن توی ظرفای این شکلی تقطیر بشه. اون عصاره که میومده پایین اینو میگرفتن باش تکیلا درست میکردن، بقیهش کریستالایز میشده، در واقع بلور میشده و با اون بلورا میومدن قند و شکر تولید میکردن. از غرب آفریقا برده میخریدن میآوردن اینجا که کوبا هست
اینا رو ازشون کار میکشیدن برای تولید این شکرها. تو شرایط خیلی سختی کار میکردن. اینجا حتی ابزاری که شکنجهشون میدادن و نشون داده. ممکن بوده بذارنشون 2 تا دست و سرشون رو بذارن میون این چوب و چند روز اینجا نگهشون دارن، یا مثلا دستاشون رو ببندن به اینجا برای تنبیه چند روز به این شکل نگهشون دارن. کوبا دومین آخرین کشوری بوده که توش بردهداری از بین میره. تا سال 1880 اینا اینجا بردهداری آزاد بوده. به خاطر همین هم هست توی ترکیب جامعهشون سیاه‌پوست خیلی زیاده، ولی امروزه دیگه کاملا تلفیق شدن و هیچ تفاوتی بین سیاه‌پوستا و غیر سیاه‌پوستا نیست توی جامعه. این هم یه منظره بالای این مزرعه تولید شکر رو به شکلی که در قدیم بوده. الان مزرعه‌شو می‌بینیم ولی این ساختمان‌ها دیگه به این شکل وجود نداره. زمانی که دیگه تولید شکر توی این محل سودده نبوده، این کارخونه رو تعطیل میکنن که سال 1891 این اتفاق میفته. این ساختمان‌ها رو میذارن که مردم بتونن بیان مصالحشو بردارن برن باش خونه بسازن. به خاطر همین هر چی ساختمون توی این مزرعه بوده، آدما اومدن آجراش و سنگاش و همه چیشو برداشتن بردن خونه‌های توی شهر رو باش ساختن. دلیلی هم که دیگه سودده نبوده تولید شکر این بوده که بردهداری قطع میشه و اینکه این زمینا دیگه حاصلخیزی خودش رو از دست میده انقدر که ازش کار کشیده بودن و به خاطر همین دیگه تعطیل میشه. ولی با این حال شکر به عنوان صنعت اصلی کوبا باقی میمونه، چون آمریکایی‌ها موقعی که میان سرمایه‌گذاری میکنن بهترین زمینا رو خارج از اینجا برای تولید شکر پیدا میکنن، تولید رو مرکزی میکنن، کلی کودای شیمیایی میارن که باعث میشه حاصلخیزی رو بهتر کنه و باعث میشه که تولید شکر اینجا دوباره سودده بشه. این هم آخرین توقفمون توی این قسمت مزرعه شکر. این دفعه اومدیم هم از این بازار صنایع دستیشون رد شیم، همین که بریم بالای یه دونه برجی که اونجا میبینیم. Este bass, ¿hablas español? Sí. Es el bajo que se utiliza en la música campesina de la zona. حالا بریم بالای برج ببینیم چی داره. بالاخره رسیدیم به طبقه بالای این برج. منظره این دره واقعا جذابه. Oye, ya saben lo que está pasando, que con la orquesta ya llegué. Escucha bien mi tumbajito tan sabroso, porque tiene su caché. Escucha el bajo, baila y el güiro, escucha el piano y el tres. Juega con mi ritmo bailadores, seguimos hasta el amanecer. Seguimos siempre. حالا اومدیم ساحل انکون که نزدیک ترینیداده. اومدیم این قسمت ساحلی این منطقه رو هم ببینیم و این معروف ترین قسمتشه که این رستوران خوشگل توشه. آره چه باحاله. آخه اولا
دیگه نشستیم اینجا، صندلی ستاش شد 2 دلار، نوشیدنی هم از $3 شروع میشد و دیگه یه نوشیدنی خنک گرفتیم و میریم داخل آب. به دریای کارائیب سمت کوبا خوش اومدین. اون ساحلی که قبلی دیدین اون شمال کوبا بود، دریای کارائیب نبود، جزء اقیانوس اطلس بود. الان اینجا دریای کارائیبه و همین رو ادامه بدی اونوری بری پایین میرسی به پاناما و کلمبیا و کوستاریکا و این کشورها. اینجا حسین رو میبینید که داره آماده میشه برای پوشاپ. 1 2 3 4. ببینید تو همین دریای کارائیب دست میکنی شن در میاری همش صدفه، اصلا چیز دیگه به جز املاح دیگه به جز صدف نمیبینی. چه میکنی؟ ردیفی؟ همین خانواده‌ای که اولش دیدیم جشن گرفتن برای بچه مشخص از خانواده‌های پولدار کوبا هستن. ببین با ماشین‌های بنز و اینا هم اومدن برای شرکت تو این برنامه. آدمای پولدار هم داره کوبا، مخصوصا کسایی که حالا یا وابسته به دولتن یا کسایی که وقتی که بازار یکم آزاد شد سریع از فرصت استفاده کردن و بیزینس‌های خیلی موفقی راه انداختن و آدمای خیلی باهوش و زرنگی بودن یا از قبل پول داشتن تونستن با استفاده از اون وارد صنعت توریسم بشن، نمیدونم رستوران‌های خوب بزنن. کلا اینجور قشرها وجود داره توی این کشور، ولی خب خیلی اقلیتن دیگه. بالاخره بریم این شهر ترینیداد رو توی روز ببینیم و توش قدم بزنیم. یکی از شهرهای پر رونق کوبا توی دوران استعمار و به خاطر همون تولید شکر که قبلا راجع بهش صحبت کردیم. هرچند که الان مثل اکثر شهرهای کوبا فقیرنشینه به خاطر مشکلاتی که وجود داره، ولی خب اون معماری قدیمش همچنان هست. میریم که با هم ببینیم. نسبت به شهرهای وارادرو و هاوانا که اکثرا آمریکایی‌ها و کانادایی‌ها اون شهرها رو میرن، این شهر خیلی فقیر بیشتر داره. برای همینم ما یکی از چمدونای پر لباس رو آوردیم اینجا. به گفته صاحب ایربی‌ان‌بیمون که تو هاوانا بود گفتش که اینجا خیلی بیشتر فقیر داره. ساکا رو تو کوله پشتی همینجوری ریختیم خورد میبریم پخش میکنیم. یه مقدارش رو دیشب پخش کردیم، حالا دوباره 2 تا کوله پر کردیم اومدیم. ضمن این چیزا رو هم فقط میگیم که بقیه آدما رو تشویق کنیم که وقتی به این جور جاها سفر میکنن تا جایی که میتونن کمک کنن، وگرنه اینکه خیلی ناچیزه. ولی اگه همه آدما در حد خودشون سهم خودشون رو ایفا کنن میشه واقعا فقر رو کم کرد توی دنیا. آره. خیلی بامزه است این ماشینا و این خونه‌ها همینجوری کنارم. واقعا آدم اسم میکنه رفته تو گذشته. آخه خمیر دندونو مسواک میخواد. آخه عزیزم یه هزاری همش بدم میگه. آره خیلی گناه داره. در رسولیشو میکنه باش. Es regalo, resto es regalo. Okay. Gracias. ازش گرفتم. این خانم زیبا دعوتمون کرد بیایم داخل خونش. هلا. چقدر بامزه است. Hola. ¿Cómo se llama? Bien. ¿Cómo se llama? Medellín. Mucho gusto. ¿Y usted? Yolanda. Yolanda. Mucho gusto. Mucho gusto, amigos. ازش اجازه گرفتم که بیام خونه‌شونم بهتون نشون بدم. این یه دیگه خونه کوبایی توی این محله. چقدر تجربه جالبیه. خیلی منو یاد خونه های اتیوپی میندازه همین سبک. یه دونه خونه تو اتیوپی رفتیم مثلا همین مدلی بود، فقط یه اتاق اون پشت کرده بودن قلیونی. Gracias, amigo. Gracias por invitarnos en su casa. Ay, gracias, no hay problema, amigo. Son muy bonitas. Igualmente, ¿nacionalidad?
No más. Ah, dirá. País fuerte. Fuerte país. pienso, lo pienso. Ay, sí. Muchas gracias. رسیدیم به پلازا میور، میدون بزرگتر، میدون اصلی شهر ترینیداد. استیل شهر خیلی شبیه این شهرهای قدیمی آمریکای لاتینه که اسپانیایی‌ها ساختن، مثل انتیگوا تو گواتمالا و خیلی از شهرهای مکزیک، همچنین السالوادور. کلا خیلی سبک آشنایی داره برای ما که به این کشور سفر کردیم. آخه طرف داره کلا میفروشه. Hola. ¿Qué tal? Ahí bien, usted puede pasar, no hay problema. ¿Cuántas familias viven aquí? Aquí, 1, 2, 3. ¿Tres familias? ¿Cuántas personas en total? Aquí yo, Ujú. mi esposo Sí. y mis 2 hijos. Dos Y ahí otro hijo Ujú. con sus pequeños. Oh. Y allá una niña más grande Ujú. con sus padres. Okay. ما گفتیم که این خانم زیبا رو ساپورت کنیم و این کلا رو ازش بگیریم با اینکه تنگه خیلی ولی Espejo, mirador. Espejo, آینه میخوای؟ Sí. Oh, bonita. Sí. Está bonita. Diga otra vez qué es el flora De la hoja del maíz. de maíz. Del maíz. از ذرت، از برگ ذرت درستش کرد. نه هم داخل خونه شونه، یه خونه یه تیپیکال کوباییه. خواستیم هم دوباره یه مثال دیگر هم باز بهتون نشون بدیم. Es bonita. Es linda porque es mi casa. Lo que ahora no tenemos luz, no برقا رفته. hay corriente. اینم آشپزخونه. Con la supervivencia. دارن با اینا آشپزی میکنن چون برق رفته. Acerrín. اینم زود پزشونه. تکنولوژیا ها. Aquí, ahí, pero ahora la tengo rota. Ahora está rota la máquina. نه میگه بیشترش با دست اونی که مال مرداست، یه تیکش با این چرخ خیاطی انجام میشه. آها اون مشکیه اون خط مشکیه. آره. Gracias, mucho gusto. مدیم از این آقا نارگیل گرفتیم. مشکله چون بریم به یکی دیگه بخریمش بدیم به یکی دیگه. اوکی. Hola, ¿qué tal? Resto estrellado. 400 بود بهش 1000 دادم. خیلی. رسیدیم به میدون و کلیسای سانتا آنا. یکی دیگه از نقاط نمادین شهر ترینیداد. اینجا خونه هاش دیگه از اون بریا هم خاص‌تره، خونه های دور این میدونه. این قسمتش خیلی دیگه وایب روستایی داره. من بیام این برم یه قدمی بزنم. Hola, ¿qué tal? خیلی جالبه. یه چیزی که برام خیلی جالبه اینه که مردم عصرینا کلن میان از در خونه‌هاشون بیرون همجوری وای میستن یا کنار جلوی در خونه‌شون میشینن با هم دیگه گپ میزنن. جزئی از فرهنگشونه، یکی از دلخوشیاشونه دیگه. بنده خدا از طرفی غم انگیز، از طرفی امیدوار کننده هم هست دیگه. یعنی آدما با تمام محدودیت‌هایی که دارن بالاخره یه راهی پیدا میکنن که معاشرت کنن و سرگرم بشن، برای خودشون سرگرمی ایجاد کنن، خوش باشن تا جایی که میتونن. خیلی روحیشون قابل تحسینه. Hola, ¿cómo está?
¿Te gusta fútbol? ¿Quiere jugar en equipo nacional de Cuba? Ojalá. ¿Cómo se llama? ¿El equipo nacional? Sí. Trinidad. No, ¿cómo te llamas? Ronaldo. Ronaldo. ¿Rolando o Ronaldo? Ronaldo como ¿Ronaldo es su nombre? Sí. ¿Su nombre en realidad? Sí. Oh, ¿va a ser Cristiano Ronaldo un día? Hola, ¿qué tal? چیزیه صندلی حتی این بری رو هم نداره کلن واسه اینه که لشکری بریزه توش ببره شاید هم باش اسباب حمل و نقل میکنه رفته رو پشت بوم وایستاده پرچم کانادا گرفته پشمام هم سرگرمی های محلی توی کوچه خیابونای ترینیداد حالا بامزه بود همون خانم دیشبیه الان اینجا داره اجرا میکنه alegrar mi corazón. Tus besos, tus caricias, estás llenando de ilusión. تبندی بکنیم تاکوی ماهی گرفتیم و 3 تا نوشیدنی منگو دایکیری و مخصوص اینجا چی بود اسمش کانچانچارو این دوستای عزیزمون هم از میز بغل از ایتالیا هستن و انگلیس و پرتغال آره باشون گپ زدیم معاشرت کردیم و آشنا شدیم اومدیم رستوران برق نداره چراغ نداره ولی خب دیگه برای همینجوری با شام ژنراتور رو دارن روشن میکنن ببین چقدر جالبه وای فکر کن اینجا میشینی غذا میخوری خیلی جذابه آره منو میبینید در این آینه زیبا چقدر خوشگله Oiga compadre, ¿de dónde viene usted? Ay, no sabe que yo برای 2 روز آخرمون توی کوبا رفتیم یه جنبه متفاوت از کوبا رو تجربه کنیم. رفتیم شهر وارادرو، توریستی ترین و لوکس ترین نقطه کوبا که در واقع یه خط ساحلی یا شبه جزیره فوق العاده باریکه. برای رسیدن بهش از شهر ترینیداد یه تاکسی گرفتیم و این بار یه تاکسی جدیدتر گرفتیم که راحت‌تر باشه و کولر داشته باشه و خستگی راه کمتر رومون بمونه. اینجا بالاخره احسان تونست به هدفش که ریلکس کردن کنار ساحل گرم و دریای شور بود برسه، چون میدونید که از تورنتو کانادا اومده بود و همچین چیزی واقعا لازم داشت. داره دقیقا از کجا این یکی فیلم میگیره؟
عالیه. اما برخلاف اکثر توریستا به خصوص کانادایی‌ها که میان توی هتل‌های 5 ستاره وارادرو میمونن و چیزی جز ساحل و موهیتو تجربه نمی‌کنن، ما توی یکی از کاسه‌های محلی‌ها موندیم و سعی کردیم جنبه‌های مختلف شهر رو تجربه کنیم و از کسب و کارهای محلی و غیر دولتی حمایت کنیم. البته که توی وارادرو کلاً کسب و کارها در بهترین حالت نیمه محلی نیمه توریستی هن. با بطری آبجو چی درست کرده؟ حالا اسمایل زرده رو نداره. آبجو و نوشیدنیامون از مغازه‌های غیر دولتی خریدیم و توی رستوران‌های خصوصی غذا خوردیم. آخرش یه دونه از اینا خریدیم $6. چیز باحالیه ولی خوشگله. این هم میتونه جاسیگاری باشه، هم جاشمی، هم جا گلدونی، هم لیوان. حتی لیوان هم میتونه باشه. یکی از رستوران‌های محلی اومدیم که نوشیدنی و لابستر بخوریم. سلامتی نوش بزن. اینم از لنگوستای ما و احسان هم یه غذای غیر ماهی میخواست، یه گوشت گرفت. یه رستوران دیگه هم رفتیم به اسم وارادرو 60 که فضاش و تزییناتش طوری طراحی شده که آدمو ببره به دهه 60 میلادی. دقیقاً همون چیزی که کشور کوبا بهش معروفه. ما نوشیدنی‌های اسپرسو مارتینی و دایچیلی رو گرفتیم به سلامتی همه. سلامتی. معروفترین کلاب و دیسکوی کشور کوبا هم تو همین شهر قرار داره که میگفتن مردم از کل کوبا میان اینجا برای پارتی و صف ورودیش هم حاکی از همین قضیه بود. توریستا و کوبایی‌ها همه تو صف بودن برای ورود به این کلاب. همه اینا صف هستن برای این کلابی که زیر اون کلاب است که ما قبلش توش بودیم. روز دوم پیتزای لابستر خوردیم که خیلی خاص و لذیذ بود. برای رسیدن بهش یه تاکسی گرفتیم که درشکه اسب بود و توی این شهر خیلی رایجه. علاوه بر فعالیت‌های ساحلی و خوراکی 2 دفعه دیگه تور ماشینای کلاسیک رو گرفتیم. بار اول با یه فورد فرلین سال 1957 رفتیم مناطق لوکس وارادرو در قسمت شمال شرق شبه جزیره رو دیدیم. Me cuesta encontrarte. Eres la sensación de fe que las cosas van a salir bien. Y la motivación. بار دوم یه فورد مدل تی از سال 1927 رو سوار شدیم. البته این بار دیگه احسان با همون نیومد که بتونه وقت بیشتری کنار دریا بگذرونه. رفتیم به دهه 20 میلادی.
سحر روز بعد از احسان خداحافظی کردیم و رفتیم سمت فرودگاه هاوانا. پرواز احسان به کانادا از خود وارادرو بود. پیشنهاد میکنم ویدیوی کامل این قسمت از کوبا رو توی کانالمون ببینید که با این ناحیه و این جنبه کوبا هم بیشتر آشنا بشید.